های جنگ جهانگیر اول. جمعیت پیدا کرده نمیدونم چرا هوایی تهران به شرم زدیم. آقای انتظام، این خاصیت جوانی بی خود نیز هوای تهران به سرتان زده. گفتی این جوان ها اگر تکلیف از بزرگترها نبرن مهیای هر خطا و خطری هستن. چجوری؟ برای ببینیم این بچه چه میکنن. حتی اقل یک بار در صندوقچه جواهرات رو باز کنید ببینم. در عوض صد عدد گردوی نوبرانه رو که جمع کرده ام به شما میدم. گفتی صد عدد گردوی نوبرانه؟ یعنی چه؟ گفتید گردوی نوبرانه چه بشم؟ این که همقدر شما نیست. من چه؟ این نوکرزاده برای شما قوی هست بازی با او. بروید بروید و زود صندوقچه را تحویل اخویتان بدهید. بروید ماندگار گفت فرمان ببرید فوراً. ببینید باز می آید دایی ماجو. آقا قولی جان چه شده؟ میخواستم صد گردو در عوض تماشای صندوقچه بدهم آقای پاشوکار آقا قولی را شما این که دلخوری ندارد آقا قولی جان. بروید هر امری که دایی جان فرمودن انجام دهید. در عوض تا چند دقیقه دیگر که انشاءالله عمو شدید به میمنت قدم نورسیده یخ در بهشتی که برای همه فراهم کرده هم میلی کنید. پر از هل و گلاب است، هزار خاصیت دارد. یخ در بهشتی که در زیر زمین ساختم اصلا مخصوص شما. بله یخ در بهشتی که تا به حال کسی نظیرش را به یاد ندارد. حساب کنید آقا قولی یادتان می آید سال پیش به تنهایی جناب قولی نصف پاتیل یخ در بهشت را خودتان نوش جان کردید. اما چه فاید؟ چرا؟ مخمور خانوم که اینجا نماند. این دختره یه گوده بیادبی زبان نگه دار. پس چرا مخمور خانوم تشریف بردن؟ خودشان هم مایل بودن که بمانن، اما خانوم فرمودن باغ و امارت خودشان در زرگنده امتر است چون در مجاورت سفارت روسیه قرار دارند. زرگند
شده که تو اینجا راهی نیست. من خودم به دفعات شده صبح برای خرید یخ راه افتادم، از طریق باغ فردوس دره مقصود بگ آب دماغ سرگرده تا یخچال قلهک رفتم و قبل از تو هم برگشتم. کاش من هم میتوانستم برم. میتوانی همین الان؟ بله. من مربوط نیست، درست نبودم سمده شما به دست برادر سمده. میروم ببینم چه میکنم. برادر جان، این که قصه و نگرانی ندارد. نامزدتان مخمور خانوم در منزل عمه خانوم جایشان امن‌تر است چون در ببخشید خان داداش، من میروم در باغ کمی قدم بزنم. برو برو، گرچه مهتاب نیمه شب تابستان خیال پرور است، اما خنکای هوا خود نعش برآمد. برو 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 برو. چی میکنی؟ کجاست؟ جناب بالا، به گمانم از باغ بیرون رفته باشم. عجب، این موقع شب با صندوقچه جواهر؟ والا ساعتی پیش گویا از زبان این ماندگار در رفته که به آقا قلی عرض کرده تا زرگنده راهی نیست. چند دقیقه پیش هم دیده شدن که از بین درخت‌ها رفتن به جانب در باغ. جوانک سبک سب، در این شرایط بحرانی نامزد بازیش گرفته. آقا قلی عجب، بالاخره به دنیا آمد. آقا پسر سالمه؟ بله آقا، خدا رو شکر. یه پسر کاکلزری. مادر بچه که ایشونم سر حال خوبن، خدا رو شکر. دست شما درد نکنه، ایشالله زیر سایه پدر و مادر بزرگ بشه. خب مبارک است، یکی میرود یکی میآید. کار دنیا همین است. برویم پسر، برویم دیدار نورسیده. اما قلی چه؟ او رفت. خدا کند دیر قصاب خان نفته، آنها رحم ندارند.
تقویم تاریخ. امروز چهارشنبه 12 تیر ماه سال 1373 هجری شمسی برابر با 26 محرم الحرام سال 1415 هجری قمری و مطابق با 6 ژوئیه سال 1994 میلادی است. 77 سال پیش در چنین روزی 11 تیر ماه سال 1296 هجری شمسی در پی اوجگیری جنگ جهانی اول و پس از تجاوز عثمانی به مناطق شمال غربی و غرب کشور ایران و همچنین به سبب شایعه فرار مخفیانه احمد شاه قاجار به اصفهان، مردم تهران سراسیمه و نگران ترک کرده و عموماً در دهات اطراف و مخصوصاً شمرانات سکنا می‌گزیدند. 60 سال پیش در چنین روزی، 6 ژوئیه سال 1934 میلادی، فیلم عظیم رویای نیمه شب تابستان اقتباس از اثر ویلیام شکسپیر، شاعر و نمایشنامه‌نویس انگلیسی، به کارگردانی ماکس رایکارد، کارگردان نامدار تئاتر آلمان که در آمریکا تهیه شده بود، در نیویورک به نمایش درآمد. میشه طبق وصیت نامه خطی پدر بزرگ تا آخر این تابستون، یعنی تا سال روز 99 سالگی عموجان مفقود شدمون که خداوند ایشون هم غریق رحمت بکنه، دست به چیزی نزنیم. مثلا مالک اصلی ایشونه. آقا اینجا یه معدن جواهره، از جواهر بالاتر چه میدونم، اورانیوم غنی شده، اورانیوم کلاس بالا، آفرین از اون بزرگایی که دارن میسازن. میاد درست از روبروی باغ رد میشه، پاشین از پنجره نگاه کنیم میبینیم. اگه همین الان اینجا رو بکنیم، چه دستگاه آپارتمان نو بزنیم با حسابایی که من کردم. آقا مظفر، از قرار معلوم شما قبلا حساب همه چیز رو کردین، ولی بنده و همشیرتون در نظر داشتیم در این جلسه طرح یک مؤسسه زیبایی آب رو. بفرمایید. با اجازه عزیزم. ببخشین آقا مظفر خان، یه نفر اومده دمه در کارتون داره. منو کار داره؟ بله، میگه سمساره. سمسار؟ مانه؟ بله. دست شما درد نکنه خان داداش، ماشاءالله خودتون قبلا همه چیزو بریدین و دوختین. بزرگتری گفتن، کوچیکتری گفتن، اقلا با من یه مشورتی میکردی. ترمز، خیال همه تون راحت، سمتون محفوظه. ولی مقدمتا لازمه که از منزل و اساسیه یک صورت برداری کلی بشه. بله، این که حتما لازمه. لازمه بشه. بیای، بیای. مواظب باشه آموزم. برگم بده دکتر، جلو پاتو بپو. موزبم 70 سال در اینجا بسته بوده. اون در، این در اون در، این در مونیر جز دسته تو بده ببر. آره برین جلو، برین جلو. میزنم چقدر اینجا سیاه.
این چی؟ یعنی هیچ کدومتون نمیدونی؟ در تمام عمرم چنین چیزی ندیدم. آره خودت میدونی. این باید بساط یختر بهش باشه. تبریک عرض میکنم مظفر خان، انگار زدی به معدن بستنی. بستنیش پیشکشت جناب عالی. حالا میبینی چطور من این بشکه و پاتیل کلاس بالا خالی به این مردی که سمسار میکنم. برم نیلم آقا یه بگیر داداش موازه باش. دکتر تو جلو نریا. من سوی تو نر بایست داداش. سلطانه عجه جنه ملک جون، یعنی خود یاروی والا چی بگم منیر جون؟ خانم هاوا بگم یک رویداد باور نکردنی در علم فیزیولوژی. تا اونجایی که من اطلاع دارم فقط دو سه مورد در طول تاریخ پزشکی وجود داشته که یک جسد میونه یخ و برف سالهای سال سالم باقی مونده باشه، اما این واقعا یک فنومنه. هنوز داره نفس میکشه کن ولی منظم. تنفس نشانه ی حیات هست. من خاصیت یخ در بهشت جلل خاله. به دلم برات شده بود که یه بار دیگه آقا قلی جانم رو به چشم خودم میبینم. فدات شم آقا قلی جان، ماندگار فدات شه. حالا چیکار کنیم؟ چیکار باید بکنیم؟ پاشیم ببریمش بیمارستان. چه دستی دستی خودمون رو گرفتار بکنیم؟ کی حرفمون رو باور میکنه؟ پای هممون گیر آخه. آخه همینجوری هم که نمیشه. شاید یه امیدی باشه که دوباره زنده بشه. میزنی خار؟ تو همین جاشم خیلی همت کرده دووم آورده. وا اینجوری حرف نزن داداش. هر چی باشه عموی آقا جون خدا بیامرزمونه. بابا جان علی، بابا جان علی، من کجا هستم؟ من کجا هستم؟ بله اینها چیست؟ من چرا این هر ستاره میبینم؟ سزاره آویزو، من سرم درد میکند جان علی جان، تنم مرمور میشود. آخر بیایید بنشینید. یخ در بهشت دیدم خوشمزه بود، ولی من چرا سرم به دوران افتاده بابا جان علی جان؟ بابا واسه این که سرما خوردی کی همه سال دوام داره در اون همه یه گفت جان علی؟ اخوی جان علی، حضرت اخوی کجا هستند؟ کجا هستند حضرت اخوی؟ شما باید استراحت کنی، حالتون خوش نیست. نه بهتر از بلند شوم، کمکم کن بلند شوم. کجا؟ شما باید استراحت کنی، نه زود بلند شین. سرمایه بعدی خوردی، بگیری بخوری. حالا باید چی کار کرد؟ گله جان بزرم عروسیه بزرم کار کنی باشین رای ماندگار سلام. بیا ببینم آقا ماندگار حالتون که ایشالله سر جاشه. دیمزا
شکر خدا. ولی مثل اینکه حال شما کمی تغییر کرده. چی شده آقا ماندگار؟ خبریه؟ چه خبری بهتر از این؟ داریم یه دستی به سر گوش باغ میکشیم. ظاهرن که بله. پس میخوان باغو رد کنن بره. آره؟ برعکس، میخوان توش زندگی کنن. با اجازه. پس خبری شده. سلام بابا جان علی. سلام آقا قلی جان. جانم به قربان، خوب خوابیدی؟ بله به مرحمت شما. ولی سرم هنوز درد دارد بابا جان علی. من چی به سرم آمده بابا جان علی؟ هیچی بابام جان، حالتان خوش نبود، حسابی چایمان کرده بودی. اما شکر خدا عمرتان به دنیا باقی بود. حضرت اخوی، آقا داداش کجا هستند؟ اخوی همراه خانواده و بچه ها رفتن اصفهان. اصفهان؟ بله. کی رفتند؟ پس چرا مرا با خود نبردند؟ شاید قسمت این بود که شما بمانی. خیلی طول کشید تا شما از خواب بیدار شدید، بر من که یک عمر گذشت. بعد از اینکه خداوند به اخوی یک پسر عطا فرمود، دیگر صلاح ندیدن اینجا بمانن. یکی یکی رفتن، بعضی هم که خیلی وقت از رفتن. بله. عجب خواب طولانی رفته بود. یک پسر. مبارک است. عمو شدیم. بله. عجب خوابی رفته بودیم. پس حالا کی اینجا هست؟ والا هیچ کس الا همون ماجور. دایی ماجور؟ بله، البته ایشان هم رفتن ولی دوباره برگشتن. لباس هایتان اینجاست، میخواهید بپوشید؟ بله ممنون میشوم اگر کمکم کنی. بروی چش، بروی چش. بابا جان علی بی ادبیست، اول تو مانم. سلام آقا قلی جان. خودم سلام دایی جان، مریضم زیاد. حالت چگونه است دایی جان؟ شما چرا اینطوری شدید دایی جان؟ چگونه شدم؟ آخر خیلی تغییر کردید. ها لاغر شده. بله، چگونه بگویم؟ نه. دایی جان، ماجور بودن مرا رد دارد، مخصوصا در این ایام. فکر مملکت یک طرف، فکر امنیت خانوادم هم یک طرف. بله راستی حکیم مدبران اطبا را خدمت شما. حال شما چطور است؟ به مرحمت سرکار. اخوی مقرر داشتن ایشان شبانه روز مراقب احوال شما باشند که بودن. از شما ممنونم. وظیفه‌ام بود. در واقع همین که میبینم با مساعی این حقیر حالتان مساعد شده است، اجر زحمات خود را دریافت داشتن. البته معالجات باید ادامه یابد. خب ایشان کی هستن؟ کدامشان؟ این ایشان میرزا منصور شاه دامادی تشریف دارن که از مدرسین کلاس بالای دارالفنون به شمار میروند و اخیراً اخویتون دستور فرمودن ایشان شبانه روز در التزام رکاب باشن تا خدای نکرده درس و مشق عقب نمانه. مدرسی غیر انتفاعی؟ البته میبینید که ما هنوز خسارتمون برطرف نشده، یعنی به کلی برطرف نشده. انشالله در اولین فرصت حالمون که خوب شد به درس و مشقمون هم خواهیم رسید.
آره وقت بسیار است و شب دراز. بالاخره نگفتی دایی جان صندوقچه جواهراتو چه کار کردی؟ بله کدام صندوقچه؟ یعنی یادت رفته ها؟ خوب فکر کن، صندوقچه جواهرات خانوادگی همون که پیشت بود بعد گذاشتیش یک جا کجا؟ دردم میگیرد، هر جای بدنم دست بزنید دردم میگیرد. آقای ماژور، احوال ایشان چندان مناسب پاسخگویی به این سوالات نیست. رفایش کدام از حکیم خان؟ اخو ایشان از بنده قول گرفتن که از ایشان بپرسم، خب منم دارم میپرسم. خوب دایی جان، دروز حواست را جمع آوری کن. حالا به یاد بیاور آن شب افسانه‌ای در همین عمارت، همون شبی که آقا جان به دنیا آمد. آقا جان؟ کدام آقا جان؟ آقا جان محل همین چند شب پیش. چند شب پیش؟ پریشبا بود دکتر. چی میگوید؟ به گمانم وقت انجکسیون فرا رسیده باشد. آری منم. شما که بدون انجکسیون هم کارتان درست است آقای شادامادی. چی؟ انجکسیون؟ حتما لازم است. بله حکمان باید تزریق شد. آسیلی دست چپ بالا. آخر من چرا؟ بدهید چرا؟ دکتر به دایی ماژور تزریق کنید، ایشان بیشتر از من پرت و پلا میگوید. پس لاغر افتضاح کردی. آقا کی بود حرف آقا جان و آجان محله رو پیش کشید؟ من؟ چی شد؟ چی شده؟ چه خبره؟ خراب شد. چیزی که لو نرفت. بدتر از اون. وا آخه چرا؟ منصور باز تو حرف زدی؟ من؟ شوهر سرکار خیال میکنه اینجا سینماست، ما هم داریم فیلم بازی میکنیم. مثل اون فیلم خارجیه بود چند سال پیش نشون دادن که پدر بزرگ از میان یخ پیدا شده بود. نه جانم، این یارو همین جوری که یهو زنده شد ممکنه فردا سرش بذاره زمین، تمام اطلاعاتش هم با خودش ببره زیر خاک. وا نگین داداش. بله تازه یادتون نره که این عمو ماندگارم مثل عقاب وایستاده بالا سرش. همه ما میدونیم که این باغبون هیچ وقت راضی نبود که باغ گوبیده بشه. حالا مگه گیر قانونی ما رو بدونه بعید نیست. آخه این پیره مرد چه کاری ازش برمیاد؟ معلوم میشه خیلی ساده ای. آمیز منصور شادامادی گل کلاس بالا. چی شد؟ بابا این باغبونه یه لاغبا میتونه از طریق همین عموی باستانی ما تمام کاسه کوزه های ما کلاس بالاها رو به هم بریزه. منو بگو که رفتم مالیات پرس و تا دینار آخرش دادم، تا اینجام رفته زیر قرض قوله. هیچ کم قدر جانفشانی ها و زحمات بنده رو نمیدونه. طرفم فهمید میگم دایی جان چرا اینقدر لاغر شدید؟ از سک کمترم اگه چش داشته به این جواهرات خانوادگی داشته باشم. اصلا کجا معلوم داستان صندوقچه راست باشه؟ بله ایوا تو چرا داری صورتتو پاک میکنی؟ فعلا بازی ندارم. بازی ندارم یعنی چی؟ فعلا حالشان مساعده درس خواندن نیست. اونم مثل شاگردای خودمه، یه سرماخوردگی ساده رو بهانه کرده که از زیر درس دره. وا این حرفا کدومه؟ یعنی شب کسی نمیخواد اینجا بمونه؟ شما کاری داریم میتونین بریم. من هستم. نه دکترم بهتره بمونه، شاید بیدار شده احتیاج به انجکسیون پیدا کرد. ها بله خواهی. به نظر من اصلا اعتبار نداره اینجا رو تنها بذاریم. من و ماه ملک جون میریم خونه پیش بچه ها، تو هم اینجا میریم. باز کار منو زیاد کردی، سب کن درستش کنم. بشین. من شاید برم مسافره، یه چند روزی نمیام دفتر. شما بچسب این سیچاس بکارا. اوکی اوکی به همه تو گرم. بله
نه خیلی رفتن مسافر. راستی آقای رحمتی. حالا آقا ببین آقای جن شده خانم، اگه احیانا اون آقای مهندس اومد اینجا بگین یه کاری برام پیش اومد، رفتم گرگند و سروزو برمیگرد. چشم آقا. با با آقا مظفر سلام علیکم. آقا عجب الان داشتم راحت میشدم گفتم شاید اون اقرار رو چیه حاضر باشه. بیشی حالا عرقه خواست بشه تا برگم شد بشه. بیا تو بیا تو تا یه چای داشتم سر بکشه من جلدی برگشتم. آقای رحمتی آقا جان شدی یه دوستا چایی بره خدمت آقای مهندس کرد بالا نشستی من الان برگشتم. کجا کجا خه یه تا که میرم کرون مشتری یه چند فقره چک بی محل کشیدن. آقا قرار بود تا رضایت خانواده رو بابت کمیدن دست من ندی. آخه چون که جلب شد شفایی که نمیشه. قربونت برم باید اقرارنامه ضبطی و محضری دست من بدی. حواست کو درسونی، مگه قراری نبود تا اقرارنامه رو به دست من ندادی از حساب مشترکمون پول برداشت نکنی؟ ها کمر برداشت کردی؟ اون پول کی به شما گفت؟ امرو رفتم بانک مونده فقط 500 تک تومنی، اونم محض خالی نبودن عریضه. عجب بانک کلاس بالایی، کلی سفارش کرده بودم به شما چیزی نمیدونستم ناراحت میشی. اتفاقا میخواستم این چند فقره چگو بریزم به حساب که متاسفانه بیمهر از آقا آه. خیالت راحت و تخت اقرارنامه را تا همین امروز دور میرسونم دسته. تازه بابت پولم، پول مرتبه نهره که، برای چی شما اینقدر نگرانی؟ حساب شما سر جاشه، جاشم محکم پیش خودم امنه. پیش شما پتا تا چایی تو بخوری؟ من رفتم و برگشتم. آقای جان شده، آقای رحمت بیا آقای مهندس ما برسی. شما چای تخت، چای تخت کن، چای تخت کن. بفرمایین آقای مهندس. ببینم این آقا مظفر گرگان. گرگان خیابون گرگان. نه خیر خود گرگان. درست خود گرگان. که واسه گل روی خودت همینطور آقایون کلاس بالا. بعدم این دست گلو هر نیم ساعت به نیم ساعت صدا شده. اولیش نیم ساعت دیگه دمت کرد. از همین سر خیابان یه دروش که میگیرم چشم به حمله زده پوزخانه تجریش هستم. نامه رو رکومانده میفرستم بروه. اولن دروش که پیدا نمیشم. درسانی آقا جان علی شما یه چیزی بگویی؟ آقا قلی جانم خطر دارم، الان بیرون باغ اوضاع به کلی عوض شده. وقتی که شما میتوانید در معابر رفت آمد کنید من هم باید بتوانم. نمیدانم شما چرا مرا بچه تصور میکنید. بیرم کنید میخوام بیرم. چرا بالا بوده؟ سلام دایی ماجور، تمنا دارم شما خدمت این آقایان بفرمایید. من دیگر بچه نیستم، میتوانم برای خود عمل کنم. البته با مشاورت دیگران. حالا چی شده؟ میخوام با پای خود به پزخانه بروم. همین آیی جان درست است که حال شما بهتر شده است، ولی اصلا و ابدا صلاح نیست که به هیچ وجه باق خارج شدید. آخر چرا؟ مگر من اینجا زندانی هستم؟ مسلسل هست؟ نگفتم قوای قزاق هست. شما میخوایی تنهایی به شهر بروید؟ ماندن در خود باغ و در اینجا هم صلاح نیست. اگه اینا دستا به دامنتان هرچی کنترها برنا به داخل عبارت ببرید مبادا چشمش ببینم. ببرید آخرین نامه چه میشه؟ ببرید به من خودمان را از طریق یکی از گماشته های کلاس بالای خودم میفرستم پوزخانه. شما بفرمایید بفرمایید تا قضاخان نریختم خونتان رو انال کنه. یکی دیگران که من در اینجا سخت دلتنگی شما هستم و جسارت هست. دلم هوای زرگنده را دارد، صدای تیراندازی سخت و
اسباب خیال شده است. ای کاش میشد مرا و مخمور خانم و عمه خانم را به اصفهان می بردید. دایی جان ماجور هم برای دفاع از مام وطن با دیویزیون قزاق می رفت به جنگ. دست نمک نداره والا. نگاه میخواد دستی دستی ما را بفرسته جلو گوله. گفتم انقدر پاپیچش نشو، بهش فشار نیا. من بهش فشار آوردم؟ این عشق مخمور خانمه که داره بهش فشار میاره. اصلا این مخمور خانم کی هست؟ حکایت اونا حکایت شیرین و فرهاد تا به اون درجه که در اون شب افسانه‌ای همه متفق القول بودن که ایشون فرهادوار کیش به دست به عشق شیرین از میون افواج قضا عبور کرده تا خودشو به زرگنده برسونه و در راه همین عشق جان شیرینشو فدا کرده. تا دیر نشده باید برگردم. زوده حالا داداشته که میشناسی، دیر به جمعیم یه دستخط از این عموی باستانی میگیره و تمام باغ و بالا میکشه. بهتره شما هم از فردا اونجا باشین تو همون اتاق. با این همه آشوب و بلوا کار پستخانه چه پیشرفتی پیدا کرده؟ پستخانه نه دایی جان، مخصوص شما. دادم آدم مطمئنی این نامه را ببرد و خودش هم جواب را بیاورد. گویا در همین رفت و برگشت دو اسب راهبار هم زیر پا سقط کرده که البته پولش را خودم دادم. به قران یا به پوند؟ دلار 287 تومان تو چشم سرکار. نامه حضرت اخوی هست. بله قاضی. از اصفهان فرستاده. بخون ببینم چی نوشته. برادر کوچکم، در این اوضاع نابسامان فکر ازدواج نه فقط سلامیست بلکه خطاست. به مجرد اتمام این جنگ جهانی خانم چوک اول و رفع قائله در تهران، انشاءالله جملگی آنجا در کنار شما و حضرات مقیم قلی آباد خواهیم بود و به میمنت و مبارکی بساط جشن را برای 7 روز و 7 شب تدارک خواهیم دید و با امید خدا در چنین شب پرشکوهی شما و مخمور خانم را دست به دست خواهیم داد. مخمور خانم، مخمور جان، اینجا کجا؟ دنبالش را بخوان عزیزم، دنبالش را. من نمیگویم که فکر و خیال مخمور خانم را از سر به در کن. دخترم به تو عقد شده توست، اما جدا از تو میخواهم که هرچه دایی جان میگوید مو به مو اجرا کنی، که او البته خیر و صلاح تو را میخواهد. خداوند توفیقش دهد. ثانیا از این فرصت استفاده کن، هرچه استاد شاه دامادی میگوید مشق کن. خدا بخواهد تا موقع ازدواج دیپلم علمی قدیمی را گرفته ای در وزارت معارف مستخدم خواهی شد. سالسا آن صندوقچه امانتی را که مخفی کردی فل فور به دایی جان بسپار که او از جانب ما مأمور است و خود میداند که چه کند. باقی بباید جانم فدایت. جانم گفتن من مستخدم بشم. نه سلام نیست، در را باز کنید، شاید خوبای اجنبی باشد. خوبای اجنبی با ما چی کار داره؟ ما که در منزل خودمان هستیم. من میگویم نه، مگر اخمیتان نگفته بودن که حرف من است. بروید بالا، بروید، اعتنا نکنید که از صرافت میفتن میرون. میزه منصوب خان، اصلا چرا درس رو شروع نمی کنید؟ حالا به هند نشون میدم. خود نیست که به من میگن مهندس کلانکی. جیر میزنم. افغانی ها هم
وارد کارزار شدن. وقتی کار به مقابله نظامی کشیده شد فقط آدم های قشون بکش کنار، زبان هم دیگر را میفهمند. بفرمایید شما داخل امارت کسی قدم بیرون نگذاره. خود من به تنهایی نزیاد برید تو امارت. دایی ماجور تنها نردید چونو دایی به به جناب مظفر، این دفعه دیگه چه کلکی سوار کردی؟ سیاوتی رو بنا کردی؟ آره؟ ملاحظه کردید عزیز؟ پس به این ترتیب پیشرفت علم و صنعت در مدارس موسوم به غیر انتفاعی در جهتی است که به لطف شما تا چندی دیگر انسان خاکی میتوان به وسیله موتورهای عظیم به سوی آسمان ها پرواز کنند. هر تو پلا میگویی دوست یعنی چه آقا؟ آقا قولی به نظرم گوشتان با من نبود. خیلی بله داشتم علم الاشیا مخش میکرد. من این حرفا سرم نمیشه آقا، باید همین الان الان کلنگمو اینجا بند کنم. ای آقا تو فعلا برو سراغ این تیم سار کار باغشو یه سره کن. من بهت قول میدم تا آخر همین هفته باغو کلیدشو بسپارم دست تو و این کلنگ کلاس مارا. اینم یه کلک دیگه است. میخوای منو با اون یارو مرتی که دیوونه در بندازی؟ آره خب ازم برو با برای بچه هاش صحبت رفتم، اما هر کدومشون یه طرف دنیا. میدونی راش اینه، برو بهش بگو طبق قانون اگه باغ ما رو بکوبی باید 3 متر عقب نشینی کنی. اون وقت مجبوره 3 متر عقب نشینی کنه. من عقب نشینی نمی کنم جناب کلنگی، حتی 1 متر. چرا عصبانی میشی آقا؟ من خیر و صلاح شما رو میخوام جناب. مطمئن باشین به محض این که کلنگمو گیر بدم به باغ این همسایه شما کلنگ بخوره به کمرت. چی از جون این باغا میخوای؟ خیر و صلاح من فقط مقاومت در مقابل شما قاتلان گلوگیاهه که تا آخرش هم پاش وایسادم. برو دیگه اینجا پیدا نشه. برو قاتل لاجه اوزان. برو خودتی ها مجنون. آقا قلی جانم سردماغ نیستم. چه بگویم امو جانم، سخت دلتنگ مخمور خانم است. از جهتی حضرت اخوی انگار نمیدانن در دل بیقرار من چه میگذرد. امر به تحمل دادند؟ نه من هر طور شده باید خودم را به زرگنده برسانم. مگر نمیدانید شواره پر از قزاق و راهزن و حرامی و قطاع و طریق است؟ نه مخمور خانم چیزی کم از لیلی دارد، نه من کمتر از قیس مجنون. همین امشب در دل تاریکی خود را گم می کنم و به سرعت به مخمور خانم می رسانم. نه نمی رسانی. چرا همین امشب؟ جوان سری نکنید آقا جان، سرتان را به باد می دهید. سر که ندر راه عزیزان بود بار گرانیست کشیدم به دوش. درشک حالا دیگه اینو چی کارش کنی؟ کار خودت خان داداش.
بجای خود خدا قذاب چون چون دشمن نزدیک ماست خدا پیشفن خدا پافن بوش باشی اما باز هم پیداشون شد. اشتباه کردن منو باز نشسته کردن. 26 سال پیش دمار از روزگارشون در میارم. سپاه قزاق روس پشت دروازه های شهر با اصفا در جد خودم باشه لعنت که همش مایه درد سر منه به جون بچه هم صرف نمی کنه تا اینا این صبح یه لنگه پا وایساده بودی شما اصلا حساب خطراتشون نکردین اگه یه وقت پلیس سر می رسید حالا به جرم کودتا دستگیر شده بودی هیچ وقت همون تا صبح رو بندازن تو حبس اون وقت جواب زن و بچه های صغیر ما رو کی می داد بابا چه خبرتونه شلوغش کرد یه خودی یواش یواش چه خبرتونه سگ خور اینم روش حالا خلوتش کنیم بریم خدا بزرگی کمتون نکنه شب بازم بیان نه فعلا یه دو سه شبی آتش بسه اگه لازم شد خودم خبرتون بگم متوجه با اجازه سرهنگ بفرمایید تیمسار بفرمایید منزل خودتونه سلامت کو سپاس آرام تن من که هنوز فشاری نیاوردم نه پا چرا داد میزنی تخمه مرخا چرا سرد شدن هوا که گرمه یواش چیز قربان سلام عرض سلام بفرمایی این آقا رو میشناسم شب قبل در باغ مجاور شمشید داشتم با پوزش از ایجاد مزاحمت قرض عرض سلامی بود دوستانه و تجدید مودت با همسایه جلیل القدر و اعتذار بابت سوء تفاهمی که شب گذشته رخ نمود حالتان چطور است؟ جناب تیمسار سولت و دوله اشتباهان در شب گذشته جنابالی را به جای یکی از حرامیانی گرفتند که قصد دخول به اون به دولت سرهای ایشان را داشتند دقیقا بله قدم رنجه فرمودیم توته آخه واسه چی سه روز تمام از کله سر تا بوق سگ این جناب تیمسار میشینه بر دل آقا فقط برای به قول خودش رفع ملال ایشون تماشا کنی هیچ مغز خرخورده روم به دیوار باور میکنه نگاش کن شما هم که ماشالله حسابی جا زدین کلاس درس رو تعطیل کردین آخه وقتی برای سرماخوردگی ساده سه روز غیبت میکنه بابت رگ به رگ شدن پاش حداقل دو سه هفته استراحت مطلق نداشته باشه داداش آخه این تیمسار بیخبر از همه جا چه ضرری میتونه برای ما داشته باشه خودت زلی به سادگی خواهر این باغبونه و تیمسار خیلی وقت پیشا با هم دست به یکی کردن ببین کی دارم بهت میگم حالا صندوقچه جواهرات تو سرش بخوره من نمیفهم دیگه چرا از من رو بر میگرده حتما قربان حتما با اجازه حتما چی؟ قطعا میرسونم با افتخار تمام خیالتون راحت راحت باشه با اجازه
سپاس. بله من به وقتی آبام خیلی نیست. خوبه خوبه. تیمسار جان. بله سرهنگ جان. های جان سارم قربان. آزاد سرهنگ. متشکرم قربان. و بعد از تشکر بنده از حضور جناب عالی یک سوالی داشتم، این که خواهرزاده پادرگچ بنده قلی میرزای کلاس بالا فکر کنم یه چیزی تقدیم شما کرده. البته نامه ای مرقوم فرمودن که باید فلفور فرستاده شود به اصفهان. لطف بفرمید به بنده فلفور ترتیبش میدم. نه چون از من خواهش کردن قصد دارم خودم توسط فردی مطمئن بفرستم. قربان اگر اجازه بفرمایید من زیر دست شما افتخار حمل این نامه رو داشته باشم. حضرت عالی تشریف ببرید و در قرارگاه خودتون استراحت بفرمایید و هر روز که میگذرد محبت جناب امیر لشکر سولت و دوله در دلم امیرتر و اعتمادم بر ایشان محکمتر تا جایی که ایشان را جسارت از پردای ماشور خودمان رچان بودم. چشم و دلم روشن دایی جان. من از بیگانگان هرگز ننالم که با من هر کاری کرد همه پدر سوخته آشنا و فاقی کرد. به جای این حرفا یک کاری بکنیم. عجب گرفتاری شدیم. شما هم روزنامه خون شدیم؟ دنبال چی میگردی؟ خاموشی های برق. چی کار میخوای بکنی؟ ای وای چه شده؟ حتی شما هیچی نه شما بیرمم کار را درست نیست. یوای تمومه همه رو گرفتم. گفتم شما بشینید. آخر چه میخواند از جان ما؟ قبل از جان ورقه عبور میخواند. بفرمایم ورقه عبور اگر نداشتیم چه؟ حبس و شاید هم خدا میداند. عجب زمانه ای شده در مملکت خودمان، شهر خودمان، محله خودمان باید ورقه عبور داشته باشی؟ بله بله چه می شود که اجنبی از دیگر قانون خودش را دارد. پیدا شد این هم یک جواز عبور فرست کلاس. بفرمایید بذارین عبور بکنیم. آخرین کارتون بد نبود کلاس بالا. مزدتون همینه. فردام جلو باغ پیداتون نشه تا ما برگشتیم بساطتون جمع کنیم بزنیم بجا درست جمع کنیم. چاپ دو زمان. بیشو. من دست از نفس نمیتواند بکشم. آخر اون چی شد دایی ماجو؟ رشوه کنان میخوام. هیچ زبان آدمم حالیشان نیست. برایشان فرقی نمیکنه چه من ماجور باشم چه تیمسار. نه چه زبانم لال حتی شخص حضرت امویونه. این مملکت انگار مملکت مشهور نیست دیگه. بس که چانه زدم به این سر ما عرق کردم. یعنی هیچ راهی نیست؟ این سه نفر را با یک کیسه اشرفی راضی کردم. اما برای آن فوجی که در راه است گمان نمی کنم تمام جواهرات آن صندوقچه هم کافی باشد. پس ما چگونه برویم؟ دایی جان این عشق و عاشقی کلاس بالای شما دیگر داره بدجوری با پیش ما می شود. حرکت کن دیگر معطل چی هستی الان یهو برق یعنی بیا و چون برق بشه تا برو سوی برق. برو حیوان برو. بگم اونم قذاب کنه سه قذاب بیشتر نداره. این سطر آخر نقض است. اجازه بفرمایید یاد داشت کنم. البته نویرچی شومه منکر سوتپیه پورکو سورلکل تو مارش فسیلمان. یعنی که من قلبم را به زیر پای تو میافکنم تا سبک بخرام. اگر ممکن است یک بار دیگر قرائت بفرمایید میخواهم آن را بنویسم. به روی چشم بیبلا باشه بگویید. شاعر آلفرد میرزاد دووینی می فرماید گل به آواز غم‌انگیزی گفت ویرژیلی جان قلبم را. امین لشکر جان این چیز که می خونی سطر بعدی دو جزیره دور از هم اون را بخونی. بله دو جزیره اینجاست. می فرماید ما دو جزیره دور از هم روبه روی هم گرچه بسیار دور از هم اما عزیز مهربانم
قلب ما هر دو آنچه ظاهر و باطن است، بقای یک دیگر با یک آهنگ در درون یک سینه که گویی در یک تن است می‌تپد. آری نو سوم گزی Renoir, long de l'autre, nous sommes face à face, mais encore, mais... Que chose ? Mais شرف نظامیم سوگند به هر قیمت شده اسباب رساندن محبوبه را به شما فراهم خواهم کرد. لطفاً بیش از این مرا آزرد خاطر نسازید. امین لشکر جان. من این محبت حضرت عالی رو هیچ وقت فراهم به قول مردانه هم که شما را به هم برسانم. لطفا همینجا باشید. پس منو اول نجات بدهید. شما همینجا باشید. من خفش میشم. نه نه نه، من آسمان را به ریسمان خواهم رسانید یا به آسمان. شما همینجا بمانید. شما همینجا بمانید تا من شما را با آن جزیره دور آن شمسه برسانم. شما بمانید. امین لشکر رفت مخبول جان. یک کلام دیگر بگویم بانگاه و سلام. کلید در آن صندوق چرا فقط مخمور خانم میتواند به شما تقدیم کند و بس. خانم ها، آقایان، سروران ارجمند، روزتان بخیر. برمیدارم آخه چرا قضیه صندوق چرا به این مرد محترم گفته؟ مخمور جان، مخمور جان های این یکی دیگه از کجا میشه پیدا کرد؟ بله از کجا؟ بله خودش. خانم شما بفرمایید، بنده بی تقصیر. خب بریم سر اصل مطلب. گفتم نه، غیر ممکنه. اومدی رو نسازیم، راه دیگه ای نداریم خانم. بله رو بگو خلاص میکن بریم. حق با شماست، گمونم زیر لفظی یا شیربها لازم. بیمزه، امکان نداره، یعنی خوبیت نداره. عمو جان ما با این دختره مرجانه؟ تأثیر بذار کنار، آقا قبول کردن، تمومه مبارک میشه. بله، تمومه مبارک میشه. خوبه منیر جو، خیلی شبیه شد. خدا رو شکر به حمد الله سلامتی شما برقرار شده. سلامتی اما چنان که مدبر الاطباء که خداوند از بزرگی کمشان نکند میفرماید، شما باید در بستر. نه بگو، نه بگو، من که نگفتم نه بگو، نه بگو. چنان که اخوی فرموده اند باید مرتباً درس مشق کنید پیش میرزا منصور. درس مشق گوشت با من باشه. وقتشه، یالا دیگه بجنبین بجنبین بجنبین. پس کجا هست زنکیم؟ چرا نیامدن؟ میرسن میرسن در راه هم دیگرم. ملاحظه کنید آنجا دارد داخل میشن. خودشان هست. ببینید مواظب باشید. چی شد؟ باید بریم به استقبال شد. برم بریم. شما هم بیایید به فرمانید. برم بریم بر توی آقا گلی. سلام از جان نسار است، مرا دریابی. خلاصش را به شما عرض کنم.
با همه مشکلات بنده چون دیدم آقا قلی میرزای عزیز که اخوی محترم کلاس بالایش ایشان را به دست با کفایت ما سپردن بابت مخمور خانم مشوش هستند و دلتنگ به هر قیمت که بود ایشان را به همراه این دایی قضی محترمشان البته با اجازه عمه خانم به دیدار شما آمدیم. عمه خانم کسالت داشتند میسر نشد که همراه باشند. نکند خدای ناکرده آرزه سب حادث شده باشد. افا متوجه نشدم چیشان شده باشد. البته جزئی است، طبیب جوشانده تجویز کرده، مشغول مداوا هستن. به همین دلیل باید فلفور مخمور خانم را برگردانیم خدمت خانم والدشون. همین امشب آخر از انصاف بدور است، اونم بعد از این همه مفارقه. به هر حال شما نباید باعث دلنگرانی والده بیمارتان گردید. بله شاید من بتوانم به خاطر دل نازک شما همین امشب گماشته ای روانه کنم و از عمه خانم اجازه مخمور خانم. دایی ماجور جان یک دنیا منت دارم، شما که قبول زحمت میفرمایید حداقل برای یک هفته اجازه مخمور خانم را بگیرید. بنشین دایی جان، بگیر برشین بنشین. کارت قباحت دارد، بنشین. حواستو درست حسابی جمع کن. چشم. حواستو جمع کن، فردا اول وقت به هر کلکی شده از زیر زبونش در میاری که صندوقچه رو کجا قایم کرد. بعدم فرض میای به خود من میگی. چشم. در ضمن یه کاری بکن که این همسایه فرانسوی دون پیشش سکه یه پول بشه. متفقی؟ چشم. ببینم چیکار میکنه. آفرین دختر شیرین، این شیرین کاریتم پیش دایی ماجورت محفوظه. واقعا که چه هواییست امشب. بله خانم. خداوندگار تو، زندگی تو، نگهدار تو، رئیس تو و سلطان تو، او به تو مشغول و لوازم زندگیت را مهیا می کند. تقدیمدار تو، شوهر تو، نگهدار. صبح شما. صبح خیر. تقدیم طوریتان که نشد. بله طوریم که نشد، اما این کفشای پاشنه سناری. سناری؟ ارسی. بله ارسی. ارسی مخموره. بله حالم مساعد است الحمدلله. خدا را شکر الحمدلله. از معطرترین گلهای باغ مخصوص شما چیدم. باغتان آباد شود آقا گلی. خدا به خیر کنه. کی آوردن؟ ده 15 دقیقه پیش آوردن. بله بالاخره تشریفشون آوردن. آباد کلا بسه تردادم بیانسا دلش کنه سوخته. که گازی هم بده. نماش نماش کاری گرمیام امرو تکلیف رو با تو شما کنم.
دایی قضی کبوتران در آب بیادب بفرمایید باز هم کبوتران با اجازه من الان برمیگردم راحت باش نگرانم آدم بدپیلهیه وقتی نوشته آقا همیشه در روی پاشنه نمیچرخد گاهی وقتام روی لولا میچرخد خیلی معنی داره حالا سررسید چکات کی هست؟ ها؟ هست فردا هیچ فکر کردی چی کار باید بکنی؟ چه میدونم هر جور شده همین امروز باید موافقت خانموتو برای کوبیدن باغ و ساختن مدرسه بگیرم همین امروز؟ مگه ممکنه؟ بله که ممکنه به درخت آسیب رسید ولی نیمی ندارد مخمور خانم به یادگار این روز فرخنده اسم عزیز شما را بر این درخت حک کرد لطف دارین شما اما راستش من هیچ کس را از حکیم متبرولک با در امانت داری بهتر نمیدانم اگر میخواهید آن صندوقچه را به ایشان بسپارید بسیار خوب است کدام صندوقچه را میفرمایید؟ نمیدانم با من باشید برم راستش این حکایت صندوقچم برای ما عجب گرفتاری شده بسپارید به همون که گفتم شما محرم اسرار من هستید حکایت آن را برای شما میگویم ببینید خویه بزرگوار امر به اختفای آنم دادن بنده هم اجابت کرد این را هم بگویم جناب ماجور با شما هستن ما شما ماجور شما کنار شده تلویزیون کنه باز گام میخوریم چه خبرته بابا معرکه گرفتی با این بلنگود محله رو گذاشتی رو سرت صدایی که میشنوید مال یک قزاق دیوانه است که صدایش عینهو بلند گوست نه گاهی که دیوانه میشود میآید پشت در باغ عربده میکشد و حرفهای نامربوط میزند گفتم که صدای این اعصابشو خرد میکنه روانیه بیاد دست اون برو یه جای دیگه برو اون دور مورا برو اون دور خرابه مرا بابا نمیذارن آدم کاسه بیکنه برو بریم بابا یارو انگار دیوانه است با هم مخفیانه به اصفهان میرویم شما را به خدا نه نگویید ای اما دایی قضی را با کیسه پور راضی خواهم کرد شما عقد کرده من هستی عقد نمیتواند مانع شود پشت قرآن نوشته شده مگر شوخی است وقتی خبر عروسی ما عزیز خوان برسد هم همه خانم شادمان میشوند هم بقیه اما آخه راها که امیز من ترس از قزاق و حرامی ندارم کجا هستند جلو بیایند من سر همگی آنها را از بیخ میبرم و پایتان میاندازم کاش میشد حرف دلم را به شما بزنم بگویید استدعا دارم بگویید به جان و دل گوش میکنم آقا قلی جانم استدعا دارم عزیزم باید امروز در باب فواید ساختن مدارس نوین با شما صحبت کنم حیف نیست روز به این خوشی را به ناخوشی بدل سازیم بماند برای شاید وقتی دیگر واقع این است که این مطلب فوریت دارد چگونه بگویم دیگر مجال زیادی برای من نمانده وای عزیزم بله. گویا دم درد با شما بله کار دارم بروید آقا دم درد کار دارم جانالی تا
تو هم برو دیگه. برو که اوزا کمر در عقربه. چی؟ اونم عقرب از نوع کلاس بالاش. برو برو چرا مطلی دیگه او رو واسه ببینم پس واسه باید برات خوب نیست. سلام آقای دولچی. آقا معله واسه ببینم مورای میکنی سیبیل مست بودی من زیر خیم میکنی من نمیش بزنم. ولی آقای دولچی الان وقت اصلا مساعد نیست. خیلی هم مساعده. او روزم رو گفتی مساعد نیست. بیای اشتباه من امروز من همین امروز بس بکنم. بیای تو بیای تو در بس بکنم. جایی مشور آخر به من بگوید اینجا چه خبر است؟ آقای جان شما ناراحت اگر غذا خواه باشم مطمئن باشید من در رکاب شما خواهم جنگی. وقتی این حرفای کلاس بالا نیست گره رو که با دست میشه باز کرد یعنی سیاست با دردون که نباید باز کرد یعنی شما دایده فرقزی مخبر خانم اتفاق آقای قولی بفرمایید داخل که حفظ ناموس از هر چیزی مقدم. بله خانم بفرمایید. چه کنیم که بالاخره ما هم ناموس دار شدیم. بله بفرمایید برویم در اندرون. بفرمایید برید مخبر خانم برید دایی ماجون من با شما در نبرد آنها میچن. پس مراقب نبرد خود باشید. آخ یک کمرم شکست بدبخت شدم. سلام جناب زرنگ خان. برو کنار بزه باید بیا باید که نه توفان. این دیگه که جناب توفانی هست. این با تو چی کار داره؟ اومده درو کنه. به این حرفا چی کار داری؟ برو انجکسیون تا آماده کن. انجکسیون؟ آره. جناب مهندس خوش آمدید. مشتاق دیدارت بودم. آی نه بزن من کشتتم. بزن توی سینه چاک. نکنه چشم زخمی به دایی ماجور برسن. عجب اوضاعیست. مخمور خانم از شما استدعا دارم پیشنهاد مرا قبول کنید. اینجا دیگر جای ماندن نیست. جلوی پنجره ببرش کنار. شما بهتر است دیدی نشد. بله کلاه مخمور خانم ممکن است چشم زخمی به شما برسد. آخر چرا به من نمیگویید اینجا کی هستن؟ اینها با این لباس ها و وسایل نقلیه عجیب چه میخواهند؟ آقا شما آرام باشید. چه بلواییست؟ اینها با آن هیبت و آن وسایل عجیب کی هستن؟ دیگر جسارت را تا به اینجا رسانیدند. باید بلند آفتاب مرا گرز و بازم که اون دستتونه حکیم مدبر و انجکسیون. حتی اقل شما به من بگویید اینجا چه خبر است؟ نیست جانم. هر وقت من از شما پرسیدم شما اون را دستتون گرفتی. انجکسیون براقه پاشی خواهش میکنم آرام تر بزنید. آه یبا جان علی مخمور خانه من شما به من حقیقت رو بگویید. چرا گریتان سرازیر به من بگویید؟ بله بس از این قرار قید صندوقچه رو باید زد. خب خدا رو شکر دیگه به وجود این مخمور خانومم احتیاجی نیست. به همین زودی؟ ولی آخه ایشون هنوز حالشون خوب نشده. ایشونو بهانه نکن. از این که به سرکار خانوم خیلی خوش گذشته همچین؟ حالا فکرشو کردین که
چی کار کنیم با این دل عاشق پیشه عمو جون؟ قصه شناخور، اگه من ساره بونم میدونم شطور کجا بخوابونم، جایی که لازمه. به دایی ماجور که اگر واقعا دایی باشه یا حتی ماجور، دیدار به اصفهان، جشن عروسی خودم، معلوم خودم. کلیم رو بردارم. ای صندوق چی؟ صندوق چم باشد تا من خودم برگردم. کاش جوبار آب این دوتا بودم با همونو میشستیم. بلند شو بابا، نکنه باز دوباره پیداش بشه. پیداش میشه، باشیم بشین عشقتو بکن، ببین چه آب زلالیه. عشق خودتو توش میبینی؟ دنبال چی میگردی؟ عشق فکریم که این بابا چجوری خل شده که این همه چراغ، برق و ماشین و هواپیما و تلویزیون و اینجور چیزا رو نمیبینه. بیچاره فک و فامیلش چه عذابی از دستش دیگه. خلاصه روزگار غریب. واقعا چه آب زلال دیگه. میگم همه جور رول بازی کرده بودی، این دار رول قزاق روز. آخ مزفر رو بگو که باید رول یه سرهنگ ماجور رو بازی کنه. رول بازی کنه؟ چه سبیلی هم گذاشته؟ این دست خواهی دیگه. اون سبیل و نظری پسره خول باور نمی کنه مزفر ماجور باشه. دوی ماجور؟ از کارم هم سخت تره، شب و نصف شب باید قزاق بازی مزفرش؟ یعنی بابا جون، یعنی به ما کفکاریم، یعنی این چیزا تو خونمونه، ولی اون بینوا باید زور بزنه و رول بازی کنه. اما اون تیمساره الحق که خوب رفته تو جلد رولش. من میگم اون پسره 8 ساله خول نیست، این مدت خودیشه به کار بزنه. رول بازی میکرد قفا آشو که شک بدیم. مگه قضاقای 7 ساله بیگه همش کراول میرفتم؟ خب استراحت هم داشتم، آب درمانی هم داشتم. ای توف به پول حروم. تعارف کن. بفرمایید. ببخشید ناراحتتون کردم. تعمدن که نکردی. مجبورتان کرده بودن رول بازی کنید. عیبی ندارد. متشکرم. آقا بالاخره چه کنیم؟ بله واقعا چه باید کرد؟ تو دخالت نکن. اجازه. اصلا بذار خود عمو جان تصمیم بگیره. نظر حضرت عالی چیه؟
اجازه بفرمایید، هر چیزی به موقعش جوان. بله آقا جان، می شود لباس های امروزی مرا بیاورید؟ خیالی در سر داری آقا جان؟ کمکم می کنید ماندگار خان؟ البته. ایوا شمایی؟ متشکرم، خدا مرگم بده. خدا نکنه، شما هنوز جوان هستید. ممنون، شما هم همینطور. سلام عمو جون. سلام. چرا نمیایین تو؟ شیرین جونم از شیراز اومده. نسرین جان، آقا قلی دلتنگ شده بودن، با اجازتون اومدیم گردشی بکنیم. اجازه ما هم دست شماست عمو ماندگار. چه اخوی مرحومم و فرزند مرحوم ایشان یعنی اووی محترم شما به بنده بسیار لطف داشتن که این همه سال با امانتداری تمام از دارایی بنده محافظت کردن، اما فی الواقع این باغ و ملک را دیگر فقط متعلق به قربون هرچی آدم لوتیه کلاس بالا درست هستی پروژه مؤسسه زیبایی ما عموجون. از همه مهمتر مدرسه موسوم به غیر انتفاعی است که نباید فراموش بشه عموجون. شلوغش نکنی، یه وقت حول یخ در بهش میفتین تو پاتیلش. رأی من ملاک عمل است، باغ در اختیار بچه های این خانواده میمان، نسل در نسل. شاید من هم صاحب اولاد شدم، پس بماند برای همه. اجازه مرمت دارند، اجازه تخریب ندارند، تا نسل‌های بعدی معنی درخت و باغ از یادشان نرود. آفرین. شما هم کمتر احساسات به خرج بدهید دخترم، توجه داشته باشید متولی باغ و ملک آقا ماندگار عزیز است، یا هر کس که او بگوید. سند آن را هم روز گذشته در محضر به اتفاق ایشان تنظیم کردی. سند؟ کدوم سند؟ ایوا پس خودتون عمو جون، خودتون چی کار میکنین؟ میخواین چی کار کنی؟ و ما بنده خیال دارم با اجازه بزرگترها یا همون کوچکترها برای خودم همسری اختیار کنم. مبارکه. چی میکنی تو؟ چه خبرت لیلی لیلی را انداختیم؟ ولی چطور به این زودی؟ کسی رو زیر سر گذاشتین؟ آره؟ به لطفی خانواده محترمم دختر خانومی به من معرفی شده که از هر حیث صاحب کمالات و جمالات است. تو این روزگار عروسی کردن که علکی نیست، گنج قارون میخواد. آن هم فراهم است به لطف اخوی مرحومم و آن صندوقچه جواهرات خانوادگی. ایشالله به پای هم پیرش. آقا مزرمه، باش کرد.